سلام دوباره. ویدیوی بعدی friends. I think I have the greatest friends in the world. من فکر می‌کنم که بهترین و عالی ترین دوستان رو در دنیا دارم. Greatest friends. عالی ترین دوستان. They are just as important to me as family. اونها به اندازه خانواده برای من مهم هستند. They are just as important to me as family. In fact, در حقیقت در واقع they are my family. در واقع اونها اصلا خانواده منن. Really. ببین بچه‌ها گاهی وقتا really رو میتونیم بندازی آخر جمله. ببینید قبلش هم یه مکسی کرد. اگه تو حالت نوشتن بود که قبلش کاما می‌بینید بعد از family کاما اومده ویرگول. In fact بعدش هم کاما می‌ذاریم بعد از این فکت هم They are my family. Really. در واقع اونها خانواده منن. واقعا اینو واقعا دارم میگم. My best friends بهترین دوستان من and I و من all grew up together. همه با هم بزرگ شدیم. Grow G-R-O-W grow up بزرگ شدن. وقتی میره گذشته grew up ای میگیره اوش میتبدیل به ای میشه. And so my best friends and I all grew up together and shared so many experiences together. و خیلی تجربه های زیادی رو با هم دیگه به اشتراک گذاشتیم. یعنی تجربه های مشترک زیادی داشتیم با هم دیگه. So my best friends and I all grew up together and shared so many experiences together. We know everything about each other. ما همه چی در مورد همدیگه میدونیم. یعنی به خیلی از اسرار همدیگه آگاه هستیم. We know everything about each other. I would do anything for my friends. دوست دارم هر کاری که میخوان براشون انجام بدم. وقتی میگه do anything for my friends یعنی هر کاری براشون انجام بدم. And I'm sure they do anything for me. و مطمئنم هستم که اونا هم هر کاری برای من انجام میدن. I'm sure there is nothing in the world that could stop us from being friends. مطمئنم که هیچی توی دنیا نمیتونه ما رو متوقف بکنه. خب nothing in the world نمیتونه ما رو متوقف بکنه و استاپ بکنه ما رو یعنی ما رو from being friends از اینکه دوست باشیم دوستان هم دیگه باشیم. I've also made lots of other good friends from university. من همچنین دوستای زیاد دیگه از دانشگاه ساختم یعنی پیدا کردم. And the different places I've worked و همچنین توی جاهای مختلف کار کردم. یعنی دوستای زیاد دیگه رو از طریق دانشگاه و از طریق حالا محل کارش یا کارهای مختلف و محلهای کارهای مختلف پیدا کرده. یعنی اون جاهای مختلف که کار می‌کرده. They are also important to me. میگه اونا هم برای من مهمن. یعنی اون دوستا هم برای من مهمن. We are now all over the world and it's sometimes difficult to meet each other. و ما همه از جاهای مختلف دنیا هستیم. اینه که بعدش میگه که and it's sometimes difficult to meet each other. و گاهی وقتا سخت هم دیگه رو میت کنیم یعنی دیدار کنیم و یه میتینگ داشته باشیم با هم دیگه. But we stay in touch. ولی با هم دیگه در ارتباطیم. بچه‌ها to stay in touch یعنی ارتباط رو با یکی حفظ کردن. But we stay in touch ولی با هم دیگه ارتباط داریم حالا از طریق اینترنت و اینها. One day I'd like to get all of my friends together for a big party. دوست دارم یه روزی همه این دوستانم رو get اینجا یعنی مثلا بیارمشون جمعشون کنم و یه پارتی با هم دیگه داشته باشیم. For a big party. دوست دارم یه روزی همه اینها رو دعوت کنم یعنی جمعشون کنم برای بیگ پارتی. جمعشون کنم یعنی دعوتشون کنم برای یه پارتی بزرگ. That'd be great fun. و خیلی مثلا خوش خواهد گذشت. یه فان خیلی خوبی خواهد بود به نظر میاد. اینطور میتونیم بگیم. خب اینم از این ویدیو و تکرار کنید جمله ها رو. حالا اون جایی که من میگم انگلیسیشون رو دوست دارید با صدای من باشه نگه دارید تکرار بکنید. دوست دارید برید خود اون بالا میبینید اینجا زده 55 ثانیه خود سایت لیسنینگ اونو کلیک کنید با او تکرار بکنید. کلمات رو بیشتر باشون ور برید. جمله سازی جدید میتونید بکنید. مثلا اینجا گفته که we stay in touch. این بالا we stay in touch. شما میتونید یه جمله دیگه ای مثلا بسازید. مثلا بگید they stay in touch. انگار در مورد دو نفر دارید صحبت میکنید. میگه اونا با هم دیگه در ارتباطن. They are great friends. For example, one of them is from Iran but she's from States
and they stay in touch و اونا با هم در ارتباطن. خب بتونید اینطوری با خودتون جمله سازی جدید بکنید. مرسی، با امید دیدار بعدی.